خوش اومدید به شماره 1 از پادکست رول، جایی که رول ها فقط بازی نه بلکه زندگی میشن. امروز سراغ رولی رفتیم که باعث انفجار بیگ بنگ شد، اما در قاب تلویزیون. Won't hurt my feelings. Go ahead, Amy. Say, I'm annoying. I'm annoying. I'm annoying. I'm annoying. Yeah, now where are you going? Look, you know you want to say it. Say it. Say I'm annoying. Go ahead, say it. Say it. Say it. Amy, say it. بازی استثنایی جیمز پارسنز در نقش شلدن کوپر بیگ بنگ تئوری رو از یک سیتکام معمولی به یک اثر ماندگار تبدیل کرد. اما چطور شلدن با اون رفتارهای عجیب تونست جای خود رو در قلب میلیون ها نفر باز کنه؟ پشت این رول کسی نشسته که تهیه کننده ها وقتی برای بار اول دیدنش گفتند همینه، دقیقاً همونی که دنبالش بودیم. با ما همراه باشید تا رازهای رول شلدن رو کشف کنیم و سفری جذاب به دنیای جیمز داشته باشیم. جیمز در 24 مارس 1973 در هیوستن آفتابی به دنیا اومد. تحصیلاتش رو تا مقطع فوق لیسانس در دانشگاه هنرهای زیبای سن دیگو ادامه داد. یعنی از همون اول برنامه ریزی کرده بود که بازیگری رو جدی بگیره. البته نه جدی به اندازه خود شلدن که حتی دستشویی رفتن رو هم با جدول زمانی مدیریت میکنه. Bazinga. قبل از اینکه با تیشرت های فلش و اتم دنیا رو با شلدن کوپر آشنا کنه، سالها روی صحنه تئاتر عرق ریخته بود. از نقشای کوچیک تا متنای سنگین و تمرین‌های نفسگیر، همه فقط مقدمه‌ای بودند برای اون روز خاص وقتی تلفن زنگ زد و صدایی گفت آماده ای زندگیت رو با نقش یک فیزیکدان خودشیفته تغییر بدی؟ جیمز وقتی برای نقش شلدن انتخاب شد میدونست این فقط یک کار ساده نیست، مأموریتی تمام وقت برای کنترل هر پلک زدن، هر حرکت سر و حتی نحوه نشستن روی مبل خاص آپارتمانه. اون متن رو خط به خط حفظ و رفتارهای آدمایی با ویژگی‌های مشابه را مو به مو بررسی کرد. نتیجه شلدنی که وقتی میخنده انگار میگه من از همه باهوشترم و تو هنوز داری تلاش میکنی بفهمی جوک چی بود. If you don't mind, I'd like to stop listening to you and start talking. ویژگی‌های رول شلدن یه لیست بلند بالاست: خودشیفتگی، گیر دادن به جزئیات بی اهمیت، نفهمیدن طعنه، غر زدن به قوانین فیزیک و از همه مهمتر این توانایی عجیب که حتی وقتی درست میگه بازم اعصابت رو خورد میکنه. موفقیت بیگ بنگ تئوری اونقدر زیاد بود که ستاره‌های بزرگی مثل استیون هاکینگ، بله خود فیزیکدان افسانه‌ای، ایلان ماسک، آدام وست، استنلی پدر دنیای مارول و حتی کریستین بارنسکی مادر لنرد به سریال سر زدن. همه یه چیزی رو خیلی خوب میدونستن: اینجا مرکز جهان کمدی تلویزیون شده. متیو گیلبرت از بوستون گلوب نوشته جیمز پارسنز نقشی خلق کرده که نه تنها خنده داره بلکه پر از عمق و پیچیدگیه.
کریستیان پیتزولد از واشنگتن پست هم گفته پارسنز به شلدن زندگی بخشیده و اونو به یکی از ماندگارترین شخصیت‌های تلویزیون تبدیل کرده. و این فقط نظر منتقدان نیست. 4 جایزه امی و 1 گلدن گلوب توی قفس‌های افتخاراتش نشون میده که بله، دنیا عاشق این اعصاب خردکن باهوش شده. Scissors cuts paper. Paper covers rock. Rock crushes lizard. Lizard poisons Spock. Spock smashes scissors. Scissors decapitates lizard. Lizard eats paper. Paper disproves Spock. Spock vaporizes rock. And as it always has, rock crushes scissors. موفقیت بیگ بنگ تئوری یه نکته مهم داشت. همه میدونستن ستاره اصلی شلدنه. حالا این وسط سوال پیش می آمد آیا بقیه بازیگرها دلخور بودن که رول اول از آن شلدنه؟ ظاهرا ماجرا نشون میده که همه خوشحال بودن. حتی تو مصاحبه ها همیشه گفتن ما یه خانواده ایم. ولی خب اگه یه خانواده هم باشن، شلدن اون برادریه که همه جای خونه رو برچسب زده مال منه. That's my spot. نقدهای منفی هم البته بی صدا نبودن. بعضی‌ها میگفتن سریال یک دید خیلی تک‌بعدی نسبت به زندگی نخبه‌ها نشون میده. یعنی همه دانشمندان رو به عنوان آدم‌های اجتماعی ناتوان و گرفتار وسواسه‌های عجیب به تصویر کشیده. برخی منتقدها هم به شوخی‌های جنسیتی و کلیشه‌های نژادی ایراد گرفتن، مخصوصا در فصل اول که بعضی دیالوگ‌ها امروز ممکنه اصلا خنده‌دار نباشن و باورت نشه همچین دیالوگ‌هایی گفته شده. Women, huh? البته طرفدارانش میگفتن بیگ بنگ تئوری بیشتر یک کمدی کاریکاتوری تا مستند علمی. ولی خب این دفاعیه هیچ وقت جلوی موج توییت‌های خشمگین رو نگرفت. از اون طرف بعضی هم میگفتن تمرکز بیش از حد روی شلدن باعث شده شخصیت‌های دیگه مثل راژ و هاوارد کمتر فرصت رشد پیدا کنن. حتی گفتن اگه چند خط داستانی مهم رو به بقیه هم میدادن، سریال میتونست متعادل‌تر باشه. هرچند به محض اینکه شلدن وسط یک صحنه نبود، نصف بیننده‌ها کانال رو عوض میکردن. در نهایت چه عاشقش باشی، چه گاهی از دستش کلافه بشی، شلدن با همه وسواس‌ها، غر زدن‌ها و نبوغش تبدیل شد به نمادی از یک دهه تلویزیون و جیمز هم با این نقش ثابت کرد که حتی اعصاب خردکن‌ترین کاراکترها میتونن محبوب قلب‌ها باشن. البته اگه نصف شب شلدن به درب اتاقت نکوبه و بگه Penny? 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 در فصل‌های آخر بیگ بنگ تئوری جیمز برای هر قسمت $1,000,000 گرفت. بله، یعنی اگه یک قسمت رو ضبط میکرد میتونست یک آپارتمان تو نیویورک بخره، با بقیه پولش بره تعطیلات اروپا و هنوز براش پولی باقی بمونه که همه مبلای جهان رو بخره و روش برچسب بزنه مبل شلدن. That's my spot. Good evening, everyone. The highlights of the news this Thursday. Traffic accidents. A Beaver County man is being held for murder. And more labor. پارسنز تو مصاحبه‌هاش همیشه آدم خونسرد و دقیقی بوده. حتی وقتی ازش پرسیدن آیا شلدن شبیه خودته جواب داده امیدوارم که نه، ولی گفته که بعضی وسواس‌های ریز شلدن رو با خودش داره، فقط کمی کمتر خطرناک برای روابط اجتماعی. And I'm not insane. My mother had me tested. در سال 2012 پارسنز در یک گفتگو با نیویورک تایمز به طور رسمی گرایش جنسیش رو اعلام کرد و گفت سالهاست با شریک زندگیش یعنی تاد زندگی میکنه. بیشتر طرفدارای این خبر رو با خوشحالی پذیرفتن و بعضی هم گفتن عالیه، حالا دیگه شلدن هم تونست از معادلات پیچیده روابط انسانی یک جواب واضح بگیره. جیمز بعد از پایان سریال بیشتر به پروژه‌های تئاتری و تهیه کنندگی پرداخت، ولی هر جا بره اسمش همیشه با رول شلدن کوپر گره خورده و راستش بدترین چیزی که میتونه بشنوه اینه که طرف بیاد جلو و بگه ببخشید میشه اون بازینگا رو بگی.
و این بود داستان جیمز پارسنز، مردی که از تئاترای کوچیک تگزاس به قله‌های تلویزیون رسید، جایزه پشت جایزه برد، حساب بانکیش رو مثل سرعت نور پر کرد و برای همیشه ثابت کرد که حتی یک فیزیکدان خیالی با اخلاقهای عجیب میتونه قلب میلیون‌ها نفر رو تسخیر کنه، البته به شرطی که به قوانین مبلنشینیش احترام بذاری. ممنون که با ما همراه بودید در شماره 1 از رول. اگه خوشتون اومد ما رو در یوتیوب، کست باکس و اینستاگرام دنبال کنید و حتما یه مبل برای شلدن کنار بذارید. Soft kitty, warm kitty, little ball of fur. Happy kitty, sleepy kitty, purr, purr, purr. اینجا رول تو شروع میشه.